این ویدیو توسط افغان اکادمی اسپانسر شده است. اگر شما در جستجوی آموزش‌های رایگان آنلاین هستید، شما می توانید آموزش‌های رایگان آنلاین را در بخش‌های مختلف از وبسایت و اپلیکیشن افغان اکادمی دریافت کنید. به نام یاد خدا، سریز لاراول درس 36 هست. به ادامه درس گذشته ما که ما APIs خواندیم که ما چطور میتونیم در لاراول API جور کنیم، که اول در قسمت راوتس در API.php ما راوت های API خود جور میکنیم و بعد از او به یک کنترلر که وصلش میکنیم. در قسمت هر دیتایی را که ما خواسته باشیم اول برش یک ریسورسز جور میکنیم. ریسورسز چی هست؟ که ریسورسز وقتی که شما جور کنین او در فولدر در اپ در HTTP اینجا فولدر ریسورسز است و در قسمت ما ریسورس خود جور کردیم. در قسمت تمام کالم هایی که از دیتابیس ما میتونیم اونا رو مودیفای کنیم و یا هم تغییر بدیم و همچنان تمام ریلیشنشیپ های ما را که همراه دیگه تیبل ها داشته باشیم میتونیم دیتای زاره رقمی ارسال کنیم و برای هر کدام از اونها میتونیم ما یک ریسورس جور کنیم. خب در این قسمت اگر ما بیایم در پستمن که ما چی کردیم، ریکوست قسمت URL نوشته کردیم و میتود ما را گت گرفتیم، چون که میتود ما گت هست و این سند کنیم تمام دیتای ما را میره. اینجا بعضی چیزهای دیگه هم ما داریم، مثلا در این قسمت پارامترز هست. اگر ما مثلا پارامترز داشته باشم اینجا میتونم که نام پارامترز مثلا نوشته کنم و برش یک ولیو بتون. ببینین اینجا اون پارامتر میگیره که ما در پستمن پارامتر هم داریم. دیگه اترایزیشن هست که این هم بعدا ما کار میکنیم که چطور یک یوزر را اترایز کنیم، توسط از این میتونیم را تست کنیم. و دیگه هیدرز هست، وقتی که یک ریکوست روان میکنین او هیدرها داشته میباشه که شما میتونین اگر additional هیدرها هیدرهای دیفالت هست و اگر کدام چیز دیگه اضافه شما روان میکنین میتونین اینجا نام و اینجا ولیو شبتین. مثلا اینی accept که هست، مثلا ما میخوایم accept تنها جیسون کنه، از قسمت accept میگیرم و اینجا ولیو برش میتونم application JSON و این قسمت بادی هست. اگر متدهای مثلا پست و پورت و یا را داشته باشیم ما میتونیم که دیتای خود از اینجا سابمیت کنیم که اینا رو بعدا تماشا کار میکنیم. من یک معلومات براتون دادم. خب حالا قسمت چی کردیم؟ تمام پست ها را گرفتیم توسط کلکشن. اگر بیایم قسمت کلکشن تمام پست ها را گرفتیم. حالا تو میکنیم که یک پست نشان میدیم. یوزر کسی که دیولپر هست او میتونه این دیتا را گرفته و در فریم ورک های فرانت اند و یا هم موبایل اپلیکیشن ها و یا هم هر اپلیکیشنی که دیتا را ضرورت داشته باشه میتونه این دیتا را بگیره و به یوزر نشان بده. خب حالا ما میخوایم که یک پست بگیرم. در قسمت متد شو داریم. به خاطر از او چی میکنیم که ریترن میکنیم یک پست ما کار دارم. به خاطر از او ما از کلکشن استفاده نمیکنیم، میگیم پست ریسورس و بعد از او میگیم که میک و در این قسمت اون پست رو خود پیدا میکنیم که پست و بعد از او find or fail هم میتونیم برش بتیم و اینجا اونمو آیدی که میآید. خب حالی قسمت اگر ما بیایم یکی از آیدی ها رو بگیرم، مثلا اینی آیدی 3 را و در اینجا نوشته کنم /3 و این را سابمیت کنم، ببینین اما یک پست به ما آورد. اگر مثلا 4 بگیریم سابمیت کنیم، ببینین آیدی 4 و به مو فرمت آورد. فرمت را که ما جور کرده بودیم به مو فرمت آورد. اگر ما این را پس پاک کنم و ببینیم یک دانی که این مثلا آیدی 12 که از تاپکس هم داره، ما میتونیم اینجا بیایم نوشته کنم که 12. ببینین اینجا به ما تاپک هم آورد. اگر ما بخوایم یک یوزر، چون که پست های ما با یوزر هم ریلیشنشیپ داره، اگر بیایم در مدل خود در مدل پست ما ببینین اینجا مثلا ما میتونم پروفایل هم بگیرم. اگر بیایم در پست ریسورسش اینجا بیایم که یک پروفایل مثلا میخوایم پروفایل یوزر بگیرم، پروفایل و بعد از اینجا میتونم که بگیم که this profile و اگر آلی را سند کنیم ببینید اینجا پروفایل یوزر هم با ما آورد. اما این دیتایش که است اضافگی است، مثلا یوزر آیدی اینا اضافگی است. شما میتونید که چی کنین که به یه هم یک کلکشن جور کنین و یا هم یک ریسورس جور کنین. میبخشین کلکشن نه یک ریسورس. اگر بیایم اینجا PHP artisan make یک ریسورس جور میکنیم، ریسورس به نام پروفایل ریسورس، یک دونه به نام پروفایل ریسورس جور کردیم. اینا اینجا من میتونم که چی کنم؟ همون پروفایل ریسورس خود جور کنم. مثلا اینجا فقط میگم آیدیش به من نشان بده که آیدیش this و بعد از اینجا میگم که آیدی هست. دیگه چی داره؟ اگر بریم اینجا ببینیم پروفایل پیکچر داره
پروفایل پیکچر میگم فقط به نام پیکچر یا به نام پیک نشان بده و اینجا میگیم که this پروفایل پیکچر. دیگه همچنان یوزرنیم هم داره. اینجا میتونیم که بگیم که یوزرنیم چون که پروفایل ما با یوزر ریلیشنشیپ داره، اینجا میتونیم که بگیم this user بعد از اون نیم. درست است. اگر آلم بیایم و در پست ریسورس ما اینجا چی کنیم نوشته میکنیم، به خاطر که یک پروفایل ما یک دانه است ما کلکشن روان نمیکنیم، به خاطر از اون نوشته میکنیم که پروفایل ریسورس و یک قسمت در بالا هم باید اینا امپورت شود. پروفایل ریسورس میک، میتونیم از میک هم استفاده کنیم. این رقم در داخل زیره مندازین و حالا اگر یه سابمیت کنین ببینین اون پروفایل ما فقط آیدی و یا پیکچر که ما برش اینجا گفتیم که فقط پی سی باشه، پیک باشه و اینجا هم یوزر نیم که نامش چی است؟ ادمین هست. این رقم تمام دیتای ما رو میتونم که اینجا جور کنم. مثلا اگر دیگه چیز هم از یوزر ضرورت دارم، مثلا ایمیل یوزر هم ضرورت دارم، از اینجا میتونم که بگیم که this user بعد از او میگیم که ایمیل. اینجا ببینین که حالا گری رو سابمیت کنیم همون پروفایل یوزر ایمیلش هم آورد. یعنی از این قسمت ما توسط این ریسورس تمام دیتای یک پست میتونیم که روان کنیم که اینی تو ریلیشنشیپ هایش که قبلا جور کرده بودیم میتونیم دیتاش این رقم با یوزر روان کنیم. و یا هم اگر از میک استفاده نمیکنین فقط اینجا که نوشته کنین نیو باز هم این کار میته. اگر حالا میره سابمیت کنیم ببینین این کار میته. این رقم تمام دیتا رو شما میتونین که ارسال کنین. خب این قسمت از میک استفاده کردیم و پست ریترن کردیم. دیگه بخش که چطور ما میتونیم دیتا را استور کنیم. به خاطر استور کردن دیتا ما متد چی داریم؟ پست داریم. متد پست ارسال میکنیم دیتا را. اگر اینجا ما ریترن کنم ریکوست آل به خاطر تستینگ که ببینم که دیتا ما میاد یا نه، چون که ما راوت های خود قبلا ریسورسز جور کردیم ما یک راوت، اگر من راوت ها رو براتون اینجا نشون بدم php artisan route list و path API. ببینین اینجا ما یک پست راوت داریم که با سلش API سلش پست میره. ببینین این کس یک پست است. اگر آل میره سند کنم ببینین هیچ چیز با ما ریترن نمیکرد. به خاطر از اینکه من دیتا را در پست روان کنم، یعنی ریکوست ما که پست میباشه دیتا را روان کنیم، ما میایم در قسمت بادی اینجا نوشته میکنیم تمام دیتا ما. مثلا ما تایتل روان میکنم، اینجا یک ولیو میتون برش مثلا some title و اگر حالی را سند کنم ببینین دیتا ما اینجا آمد. یعنی به این معنی که دیتا را ما میتونم سابمیت کنم. اگر شما مثلا در یکی از اپلیکیشن های فرانت اند و یا هم اپلیکیشن های موبایل شما یک فرم دارین که یوزر میخواد اون فرم سابمیت کنه با بک‌اند شما یعنی با لاراول شما میتونین که از این طریق این کار کنین. خب حالا ما میخوایم اینمی پست را که از اینجا یوزر سابمیت میکنه و یا هم از اپلیکیشن وقتی که شما این را به اپلیکیشنتون وصل کردین یک دیتا رو میخواید یوزر سابمیت کنه و شما اون دیتا رو میخواین با دیتابیستون ذخیره کنین، این رقم کار میکنین که میایین اول کار که میکنین دیتا رو مثلا ما میخوایم بگیریم میایم در کنترلر بک‌اند ما که در پست کنترلر ما چون که ما قبلا این کار کرده بودیم اینی تمام دیتای ما هست. این ما چی میکنیم که میتونیم از اینجا کپی کنیم و اینجا چی کنیم که پیستش کنیم. اینی تمام دیتای ما هست. اینجا آت یوزر هم ضرورت هست که یوزر باید لاگین باشه. خب ما فعلا یوزر لاگین نداریم، فقط اینجا یک آیدی بریم میتیم که یک. درست است. خب باید ببینیم که پروفایل آیدی ما چند هست. ما میایم یک تب دیگه باز میکنیم اینجا و ایره گت میکنیم و اوکی. خب پروفایل آیدی ما 3 هست اینجا. من با این آیدی 3 میتونم چون که فعلا لاگین نداریم. در درس های آینده ما لاگین هم کار میکنیم. اینجا ایره انگلیسی میتونم بر فعلا و اینجا ببینید ریکوست تایتل، ریکوست دیسکریپشن، ساب تایتل و تایتل. اینی تمام دیتای ما هست. اگر ما بیایم در این قسمت و تمام ولیو های خود اینجا بتونم مثلا تایتل هست، سم تایتل، دیگه چی داریم؟ مثلا ساب تایتل ضرورت داریم، اینجا میایم ساب تایتل و اینجا برش میتونیم ساب تایتل و یک چیز دیگه که ضرورت داریم و دیسکریپشن. درست است؟ به خاطر کریت کردن یک پست ما ضرورت به اینمی چیزا داریم که دیسکریپشن و اینجا دمو. و چی میکنم که پس اینمی
این ما به خاطر کپی گرفتم چون که ما کریت کردن میفهمیم که چطور دیتا کلش در ریکوست می از اینجا که وقتی ما سابمیت میکنیم دیتا به ریکوست می و اینجا ما پست چی میکنم ریترن میکنم. اگر حالی سابمیت کنیم ببینین خب اینجا گفته که کلاس str که هست اینی کلاس شما در بالا یوز نکردین میایم اینجا ایره یوز میکنیم use str درست است str را یوز کردیم و اگر حال سابمیت کنیم ببینین اینجا دیتا آمد به این معنی که پست ما کریت شد. اگر ما در براوزر خود برم و اینجا بیایم در لاگین و اینجا در قسمت پست بریم و در آخرش بیایم ببینین اینی پست ما میال کریت کردیم توسط یوزر ادمین. ببینین اینی پست میال کریت کردیم از طریق پستمن یعنی از طریق API اینی پست کریت شد. اگر ما ایره شماره 2 بتم و ایره هم 2 بتم سابمیت کنم ببینین باز ذخیره شد و اینی دیتا هم از طریق API آمد. درست است شما از طریق API میتونید که دیتایتان ذخیره کنید و از این قسمت به خاطر تستینگ از اینجا دیتا را سابمیت کنید. اما به خاطر از اینکه در ریال استفاده کنید باز شما اینا به اپلیکیشن فرانت اندتان و یا هم موبایل اپلیکیشنتان وصل میکنید و از اونجا فرم سابمیت میکنید و فرم دیتا شما که وقت فرانت اند اپلیکیشن ها را بخوانید شما میفهمین که چطور یک فرم از فرانت اند اپلیکیشن در API سابمیت میشه. خب اینالی ما اینجا چی است که ما ضرورت داریم به ولیدیشن که اینمی دیتایی که از اینجا اگر مثلا یوزر یک چیز سابمیت نمیکنه باید چی کنیم که ولیدیشن کنیم. به خاطر ولیدیشن ما میتونیم که از اون ولیدیشن قبلی که جور کرده بودیم از او هم استفاده کنیم. مثلا ما میایم اینمی ولیدیشن اینجا پیست میکنم و فعلا تاپیکس ایگنور میکنم روان نمیکنیم یعنی تاپیکس و از اینجا ایره سابمیت میکنم. ببینین اینجا به ما میگه که description is required و در داخل ایرر به ما اینمی و چیز میگه که description required است. اگر من اینجا ساب تایتل هم روان نکنم ببینین دیتا بر ما میگه که اینجا ساب تایتل بر شما required است. و یک راه خوبتر از این است که شما از ریکوست لاراول ریکوست استفاده کنید. لاراول ریکوست چه رقم استفاده میکنین؟ داشته میکنین که PHP artisan make جور کو یک ریکوست. ما میخوایم یک ریکوست جور کنم و ریکوست چی رقم میکنیم که نوشته میکنیم که به نام چی جور کنم؟ به نام post create request. به نام post create یک ریکوست جور میکنیم و این در این قسمت در قسمت app http request و در این قسمت به نام post create request یک ریکوست جور میشه. خب اینجا میتونم که تمام اینمی ولیدیشن هایی را که ما اینجا دادیم میتونم اینا را کلش بگیرم از اینجا پاک کنم و این قسمت را پیست کنم. این حال چطور میتونیم از این ریکوست استفاده کنیم؟ میایم به جای اینی ریکوست نوشته میکنیم post create request. درست است؟ چی کردیم که اونمو ریکوست در داخل رولز که هست اینجا ما اینمی ریکوست استفاده کردیم. حالا اگر بیایم این را سابمیت کنم خب اینجا فقط اینی اکشنش که هست اینی فالس است اینی را باید true بگیرین true authorize کسی را باید true بگیرین و بعد از او دیتایتانه اگر حالی سابمیت کنیم ببینین ولیدیشن ما وجود داره اونمو ولیدیشن وجود داره. خب این کار چرا کردیم که به خاطر از اینکه کد ما منظم تر باشه هر چیز ما معلوم بشه که ریکوست ما در کجا هست ریسورس ما در کجاست و اینجا هم وقتی که پست وقتی که کرییت میشه ما باید چی کنیم که از پست ریسورس و بعد از اینجا میک و بعد از اونم پست ما که کرییت شد بعد از اون پست ما را ریترن کنیم. خب حالا اگر ایره پس اونمو چیزایشو بدیم و سابمیت کنیم ببینید دیتای ما کرییت شد و اگر حال بیایم اینجا رفرش کنیم اینجا هم دیتای ما کرییت شد. خب قسمت ما خو ریکوست خواندیم که چطور ریکوست کرییت میشه و بیشتر چیزهای دیگه هم داریم مثلا چطور مسیج از ریکوست تغییر بدیم که اگر ما بیایم در Laravel documentation و در قسمت جایی که ما ریکوست فارم جور میکنیم یک قسمت که شما اول ریکوست جور میکنین و بعد از اون میتونین که چی کنین این رقم رولز برش بتین دیگه این قسمت بخش مسیج هم داره. اگر بیایم پایین این قسمت بخش مسیج هست که مثلا اینی را اگر کپی بیرم یک متد به نام مسیج هم ای داره میگیم اگر تایتل required بود مسیج نوشته که a title is required و اگر description required بود میتونیم که a message و یا هم a description is required. این رقم شما میتونید مثلا اگر
ساب تایتل ریکوایرد بود برای چی مسیج بده و یا هم مسیج هایشان شما میتونید که بدری تغییر بدین. یعنی شما میتونید که از این استفاده کرده و مسیج خود ولیدیشن تان تغییر بدین. اگر حالا ما بیایم اینی مثلا تایتل دور کنم ببینین a title is required، اما در گذشته چی بود؟ title field is required. دیگه با این رقم شما میتونید که مسیج های ولیدیشن تان تغییر بدین. اگر دیگه هم میخواین درباره ریکوست های لاراول و یا هم ولیدیشن ها یاد بگیرین، در قسمت داکومنتیشنش که بیاین بسیار چیزها هست که شما میتونین ازش استفاده کنین، میتونین که خودتان اینا رو تست کنین. خب این طریقه ازی بود که شما چطور میتونین یک ریکوست جور کنین و چطور دیتا را از طریق API ذخیره کنین. یعنی من رقم شما میتونین که دیتا را اپدیت هم کنین. اپدیت هم میتونین که از امی create request و یا هم یک ریکوست دیگه برش جور کنین و بعد از او اینمی دیتا را چی رقم اپدیت میکردیم. اگر بیم در بکند یک قسمت ببینیم که میتونم اینی را کپی بگیرم و اونجا پیستش کنیم و اینجا که اگر پیستش کنیم، خب اینجا پست به خاطر از اینکه پست را پیدا کنیم نوشته میکنیم پست مساوی میشه به پست بعد از او فایند و در داخل از این نمو آیدی که به ما میایه و str هم در بالا یوز کردیم. دیگه بعد از او چی میکنیم که وقت اپدیت شد یک پست ریسورس ریترن میکنیم و make و بعد از او اینمی پست. خب حالا میایم میبینیم که مثلا آیدی اینی مثلا اینی پست رو من کریت میکنم، میبینین آیدیش چند هسته؟ 21. این حالی میایم اینمی آیدی 21 تغییر میتیم. آیدی 21 که تغییر میتیم میایم میگه پورت میگیریم، چون که متد اپدیت ما که هست. اگر در راوت لیست خود ببینیم، راوت لیست ما اینجا که هست متد پورت هست، به خاطر از اینکه در فانکشن اپدیت میره، به خاطر از باید پورت باشه متد ما. خب حالا میایم اینمی آیدی 21 که چی میکنیم که اپدیت میکنیم، تغییر میتیم برش دیتاش. وقتی کالی را سابمیت کنیم، خب اینجا میگه the title required. خب وقتی که ما ایره در فرم دیتا روان میکنیم، اینجا بر ما یک ایرر میته، ما باید این از اینی فرمت به خاطر پورت استفاده کنیم. اگر اینجا ما ساب تایتل هم بیارم اینجا پیست کنم و اینجا هم description و اینجا پیست کنیم، به خاطر که ما ای آیدی را میخوایم تغییر بدیم، ما یک دیمو نوشته میکنیم و اینجا سابمیت میکنیم. ببینین اینجا به ما ریکوست آورد و حالا ایره پاپ میکنیم. وقتی که ایره حالا سابمیت کنیم، ببینین دیتای ما تغییر خورد و اگر حالا مثلا یکی از اینها را تغییر بدم و باز سابمیت کنم، ببینین دیتای ما باز هم چی میشه که تغییر میخوره. یعنی ببینین این تایتل ما شماره 5 میشه. با خاطر پورت باید از این فرمت استفاده کنین. ما قبلا از این استفاده کردیم، شما باید در فرمت پورت از این استفاده کنین. دیگه ما دیلیت، فقط یک دیلیت آخرش است که ما چطور میتونیم یک پست دیلیت کنیم و اینجا میتونم که بگویم که $sign post و دیلیت، درست است. و اینجا ریترن کنم میشه یک مسیج سکسس مسیج ریترن کنم و یا هم اینجا میتونم که دیلیتد و یا هم هر چیزی که ما روان میکنیم. اینالی اگر ما بیایم ایره متد دیلیت بگیرم و ایره سابمیت کنم، ببینین اونمو دیتای ما کسته از اینجا دیلیت شد. دیگه این طریقه ازی بود که شما چطور میتونید توسط API مکمل کراد انجام بدین. چطور میتونید ریکوست جور کنین که این رقم شما میتونید ریکوست جور کنین و همچنان ریکوست اگر میخواین دربارش دیگه هم بفهمین، میتونید با داکومنتیشن لاراول بیاین و درباره ریکوست بفهمین که چی چیزهایی در لاراول ریکوست وجود داره. این طریقه ازی بود که شما چطور مکمل کراد توسط API انجام میدین. خب درس امروزی ما با اینجا به پایان میرسه. باز به درس آینده انشالله میخوانیم که ما چطور یک لاگین سیستم توسط API جور کنیم. وقت خوش داشته باشین. خداحافظ.